امروز میخوایم با همدیگه در مورد یکی از طرح‌های رایج و پرطرفدار میان روستاییان، عشایر و ایلات صحبت کنیم. ممکنه تا الان حدس زده باشید. ماهی درهم. بله. سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم حال همگی شما در ایران و سراسر جهان خوب باشه و مشتاق و منتظر برنامه امروزمون باشید. بله، همونطور که در ابتدا گفتم امروز درباره ماهی درهم با هم صحبت میکنیم. ضمن اینکه قراره که مژده بدم به دوستان عزیزی که از ابتدای کانال شروع کردن و با من همراه شدن و چله‌کشی‌هاشون رو انجام دادن و این نقشه رو تا اینجا رسوندن و یا حتی کمی پایین‌تر. این مژده که ما دیگه به پایان کار نزدیکترین حالتی که فکر میکنید هستیم. 2-3 جلسه دیگه بیشتر به پایان نمونده و خوش به حال شمایی که تا الان بافتید. و شما دوست عزیزی که هنوز آستین بالا نزدی لطفاً برو و از اون قسمت ابزار قالیبافی که اینجا برات میذارم شروع کن به خرید ابزار و تهیه نقشه و انجام چله‌کشی و شروع به بافت تا اینجا برسی و لذتشو ببری. زیاد صحبت نمی کنم و در میان برنامه ها دوباره با بحث شیرین ماهی درهم برمیگردم. یکم ببافیم. رج 129. در این رج در قسمت حاشیه ها طبق معمول دو طرف گلبوته هامون از 3 تا تبدیل به 1 شدن. سمت چپ قرمز و سمت راست زرده. وسط هم فقط یه دونه بافت داریم از رنگ تنه، منظورم تنه درخته، همون شماره 36 که خط تقارنمون بود و رنگ قهوه‌ای. یه دونه میبافیم، بقیه رو خودمون میریم ادامه میدیم تا رج بعد. از نقش ماهی درهم چی میدونید؟ به طرح ماهیان چرخان روی قالی ایرانی نقش ماهی درهم گفته میشه که در میان ایلات و عشایر و روستاییان رواج فراوانی داره و ظاهراً به گفته محققین این طرح توسط قشقایی‌ها از استان فارس و در پی کوچ اجباری توسط نادرشاه به مناطق مختلف ایران انتشار داده شده. به هر حال این کوچ اجباری باعث شد که این طرح و نقش زیبا به مناطق مختلف دیگه بره و بر اساس جغرافیا و فرهنگ و خصوصیات هر منطقه به رنگ‌های مختلف و کم و زیاد شدن اونها در جاهای مختلف قالی بافته بشه. یکم ببافیم و دوباره برگردیم. بفرمایید. رج 130. در این رج در حاشیه ها همونطور که ملاحظه میکنید هر دو طرف رسیدیم به خط فاصل و فقط سبز کمرنگ و سبز پررنگ داریم. در قسمت وسط هم این رج هم عین رج قبل، فقط بافت تنه درخت یه دونه قهوه‌ای و شماره 36 مونده. این بافت رو میزنیم و میریم که قرمزها رو ببافیم. تا یادم نرفته اینو بگم که رج 130 آخرین رجی هستش که ما خط کدبندی رو اعلام میکنیم. این رج خط کدبندیه. یادتونه که من از ابتدا این خط کدبندی رو همراه با شما اعلام کردم که هیچ کدوم از ما یادمون نره. همین. این طرح به شکل سراسری هستش و به صورت واگیره اجرا میشه. واگیره یعنی اینکه بافنده اون طرح رو در نقاط مختلف تکرار میکنه. نقش مایه اصلی این طرح برگی هستش که مثل ماهیه
که در چهار طرف یک لوزی که خودش منقش هستش به گل و پره های چرخ فلکی که به چرخ و فلک میگن، به ترتیب و به صورت متقارن جای داره. به گفته بسیاری از محققین، ماهی درهم شهری ترین نقش قالی قشقایی هستش که از نظر طراحی و موازنه ریاضی و نظم هندسی به کمال خودش رسیده و به خاطر همین نظم و طراحی منضبط در سرتاسر کار، رنگامیزیش مقید و محدود هستش. یکم میبافیم و برمیگردیم. رج 131. همونطور که ملاحظه میکنید در حاشیه سمت چپ و راست هر دو گلبوته زرد شروع میشه و یه دونه زرد، و در قسمت وسط هم یه دونه قهوه‌ای مثل رج قبل شماره 36 میبافیم. اگر به نقشتون دقت کنید متوجه میشید که این رج 131 آخرین رجی هستش که ما در اینجا خط تقارن رو میبافیم. دیگه تموم شده و داریم میریم به سمت حاشیه. نشون میده که کار ما هر لحظه بیشتر نزدیک میشه. هر لحظه که نه، هر رج بیشتر نزدیک میشه به پایان کار. بریم که قرمزها رو ببافیم و برگردیم. البته بعضی از بافندگان قشقایی برای رهایی از این قید و بندها و محدودیت‌ها این طرح سر به سر و متصل رو به صورت یک نگاره جدا شده از یک طرح منسجم در آورده و یک طراحی جدیدی کردن و اونو با طرح‌های دیگه به کار بردن. مثلا کشکولی ها که یکی از ایلات و طوایف هستن، این یک نواختی و این ثبات طرح رو به شکل دیگری کم کردن و توسط تورنج ها و سرتورنج ها و لچک هایی که پر از رنگ های شاد قرمز و طلایی و سبز و آبی های مینایی رنگ، به طوری که به نظر میرسه که از پنجره های مشبک زندان ماهیای درهم فرار کرده و در حال پایکوبی و دست افشانی هستن. زیبا نیست؟ ببافیم. رج 132. در حاشیه ها تغییراتی که داریم فقط اینکه در گلبوته های زرد هر دو طرف از یه دونه به 3 تا زرد ارتقا پیدا کردن و در قسمت وسط همونطور که رج قبل هم گفتم دیگه بافت دیگه ای نداریم غیر از قرمز. البته در این رج و رج بعدی. بریم که ببافیم. باید به خوبی به خاطر داشته باشید که جلسه قبل برای آموزش ترمیم تارهای چله پاره شده من مجبور شدم 2 تا از تارهای رو و پشت رو قیچی کنم، در واقع با قلاب بچینم و ترمیم تار پاره شده رو آموزش بدم و به همین خاطر اون پشت کار ما در اثر این ترمیم یه جاهایی اون تارها خودشون رو نشون میدادن و قول دادن که بعد از چند رج بافتن اونو درستش کنم. الان با هم بریم ببینیم که چطور درستش کردیم. دوستان در مورد قالی میخواستم بگم پشت کار ما جلسه قبل ما ترمیم تار چله پاره شده رو انجام دادیم و پشتش یه آثاری از خودش باقی گذاشت. ما برای اینکه اونو ردیفش کنیم بهتون گفتم یه چند رج میبافیم و بعد میایم انجام میدیم. پشت کار رو تمیزش میکنیم که آثاری ازش نمونه، سفیدکی نداشته باشه. ابتدا ما میایم اون اضافات که ازش باقی مونده رو با دقت میچینیم با قیچی و مراقبیم که به قسمت‌های دیگه‌اش آسیبی نرسه. تا جایی که میتونیم کوتاهش میکنیم و بعد با همون سوزن لافتوزی یا یه همچین چیزایی که قبلا بهتون معرفی کرده بودمش
شروع میکنیم به فرو کردن این نخهای سفید تار چله که اضافه است و نباید مشخص بشه از نظر زیبایی کار و فرو میکنیم بین دو تا تار چله زیر و رو. خیلی با دقت جلو میریم، آروم این کار رو انجام میدیم، عجله‌ای نداریم. فقط اینکه اگر حتی بره لابلای اون بافتی که ما زدیم دیگه اون از طرف روی کار هم نشون داده نمیشه. زیاد وسواس حالا به خرج ندیم چون خیلی کوتاهش کردیم. الان شما دقت میکنید که خیلی کوتاه شده و در حال محو کاملش هست. این از این با دفعه میایم میکوبیمش کاملا، ببینیم که تقریبا از بین رفته. بازم میتونیم تا جایی که میتونیم بازم با سوزن باش بر بریم و فروش کنیم داخل کار که دیگه خیالمون راحت بشه. اینم از این. حالا در مورد این قسمت بعدی که اون هم از همین ترمیم تار چله پشت بود، اون رو هم میبریم با دقت با قلابمون و همون کار رو اینجا میایم تکرار میکنیم با دقت با سوزن، سر سوزن، ته سوزن، هر قسمتی که راحت دارید یا هر وسیله تیزی که دارید، حتی از این میلای بافتنی که ظریف هست با اونا میشه، هیچ مشکلی نیست. فقط به تار چله خودتون آسیبی وارد نکنید. همین. نگاه کنید چقدر راحت میتونیم ببریم داخل. انگار نه انگار تار چله‌ای پاره شده. کار ظریفیه، یه حوصله‌ای میخواد که مطمئنم همه شمایی که اومدین تا اینجا مطمئنم که از پسش برمیایید. خب با دفعه دوباره میکوبیم و یه ذره آثاری هم که ازش باقی مونده رو تلاش میکنیم که ببریمش داخل. رج 133 رو شروع میکنیم در حالی که از قبل میدونیم که این رج آخرین رجی هستش که این قسمت از متن قالی تموم میشه. دیگه میرسیم به قسمت حاشیه بالایی و کناری که ادامه پیدا میکنه. الان در این رج هم دو طرف حاشیه هامون کلبوته زرد داریم و از 3 تا به 1 کاهش پیدا کردن. قسمت وسط هم فقط قرمز عین رج قبل. میریم که ببافیم. به هر حال به نظر میرسه که بافندگان کشکولی و بولی سالهاست که خودشون رو از قید و بند تکرار مکررات رنگامیزی های مکرر نقشمایه ماهی در هم در آورده و رنگامیزی های نامکرر و غیر منضبط رو وسیله‌ای برای جدا کردن نگاره های تشکیل دهنده ماهی در هم از شبکه تو در توی تکرار مکررات اونطوری که در شرح‌های دیگه مرسوم و رایج هست قرار دادن.
بحثش خیلی جالب و در این حال داره پیچیده هم میشه. ادامهش رو در جلسات بعد، در ویدیوهای بعدی خدمتتون عرض میکنم. بازم میبافیم. دوستان ما اومدیم رج 134 و وارد حاشیه شدیم. اولین حاشیه‌مون حاشیه باریک، طبق صحبت‌هایی که ما قبلا در ویدیوهای قبلی صحبت کردیم. این جزء حاشیه باریک میشه. رنگش هم همون رنگی هستش که سبز کمرنگی که ما در حاشیه‌های خودمون به کار می‌بردیم و در حاشیه پایین هم شما ملاحظه کنید در حاشیه پایین هم همینه. الان پس ما حاشیه کناری رو بافتیم، خط فاصل بوده، فقط سبز کمرنگ داشتیم و سبز پررنگ. الان میریم که فقط همین سبز کمرنگ ها رو تا آخر ادامه بدیم. لطفاً به نقشتون هم یه سری بزنید و دقت کنید که اشتباه نباشه. بریم که همین سبز ها رو ببافیم و رج 135 رو ما شروع میکنیم. در حاشیه ها تغییری که میکنه اینه که ما ابتدا اون شماره های 1 و 171 رو که رنگ سبز کم رنگ بود میبافیم و همطور که در نقشه نگاه میکنید بقیه کلش میشه از همین سبز پررنگ که در حاشیه داشتیم. کار دیگه ای فعلا نداره. همین سبز پررنگ رو تا آخر ادامه میدیم. فقط فرقش این بود که این اولی رو دو طرف سبز کمرنگ میبافیم، شماره 1 و 171 رو، و بقیه از سبز پررنگه. دیگه ما امروز هم 7 رج رو فکر میکنم بافتیم و با هم میریم تا جلسه بعد. شاد و سرفراز باشید.